بسم الله الرحمن الرحیم. یک از تکنیک های پاورپوینت که براتون معرفی میکنم. خوش آمدین. قسمت اول میریم روی اینجا کلیک میکنیم و اینجا یک مثلث رسم میکنیم و مرحله بعدی میریم اینجا سه تا دایره داخل از اضافه میکنیم. سه تا دایره ای که به یک اندازه باشن، زیاد بزرگ و کوچک نباشن. سه دایره را که جور کردیم میاییم میره دیلیت میکنیم. هر کدام از یک تا کپی میگیریم. یکی کپی گرفتیم، میاریم روی ازی، باز یک تا دیگه هم کپی میگیریم، میریم روی ازی، یک تا دیگه هم کپی میگیریم، میریم روی ازی. هرکی سه تا را کلش انتخاب میکنیم. مرحله بعدی میریم در این قسمت فرگمنت انتخاب میکنیم و همون دایره که اضافه کنیم یا رو پس دلیت میکنیم. دایره که اضافه کنیم پس دلیت میکنیم و در این قسمت ما این خانه را که چیزی را انتخاب میکنیم. وقتی که را انتخاب کردیم باز میایم روی زمین آپشن و این انتخاب میکنیم. وقتی که انتخاب کردیم رنگ از این قسمت تغییر میتیم. رنگ از که تغییر دادیم میایم اینا را انتخاب میکنیم و رنگ از را تغییر میتیم. رنگ از را تغییر میتیم که اینا معلوم نشوند. در مرحله بعدی میریم یا را انتخاب میکنیم و میریم در انیمیشن. در قسمت انیمیشن میاییم اینجا این مور انتخاب میکنیم. در قسمت مور میایم اسپینر انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم و قسمت انتخاب میکنیم. میبینیم که یک چیزی متفاوته برای ما جور کرد. اگر خوشتان آمده باشه میتونید که از این تریکا استفاده کنین. تشکر.